أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه، نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النظير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني عشر الحجة المنتظر بقية الله روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صلوات. پروردگار عالم را شکرگزار شسته که یک دفعه باز ما شما را این توفیق را طاقت کی بایی سر دسترخوان معنوی و روحانی اهل بیت علیهم السلام حاضر شده، قلب خورا و وجود خورا نورانی کنی. ازدواج و اصولهای کامیاب ازدواج زندگی موضوع سخن از ما بود که از گذشته 9 شب در خدمت شما از بابت از این موضوع حاضر مشنی و امشب آخرنا مجلسی از این موضوع است. اما تقدی شام گفتم به هر حال مباحث و گبها از این بابت زیاد است، لیکن مو مطابق همزو مختصر وقت خو و مطابق از مختصر تایمی که دگیر از مو بود کوشش کردیم مهمترین مباحث را و مطالب را بیان کنیم دیگه، و امید است انشالله که جوانها بهتن از این نکته ها من زندگی و عملی زندگی خو استفاده کنه تا برپور از زندگی خو اطمینان، سکون و لذت را حاصل کنه. به هر حال هر انسان میخواد که یک پرفکت زندگی داشته باشه، یک پرسکون زندگی داشته باشه، یک زندگی که منش هیچ نقص و کمی و خامی نباشه. اما یک تر زندگی که منش هیچ قسم تاوبالها نباشه مقدور نیست من از دنیای ماده، من از عالم ماده و دنیای و زندگی که 100% پرفکت باشه، هیچ قسم نقص و خامی و مشکل و مسئله مسائل نداشته باشه، او زندگی در اینجا مقدور نیست. او پرفکشن را پروردگار عالم برای عالم آخرت اشته، برای عالم آخرت و عالم بعد از دنیا اشته که انسان من بهشت کسته فول پرفکشن و فول سکون را میتونه حاصل کنه. دیگه در اینجا انسان باید اما توقعات خورا معتدل بیله، توقعات خور معتدل بیله و زیاد توقعی خو از حد زیاد بال نبره که توقعی از حد بال زیاد کست، از حد زیاد بال انسان را ڈیمیج منه. بنده خدا مگر رفت دمزی میریج بیورو دیگو کمپنیش رفت و بایما زن میخوایم یک خوب زن مر مدد کن که ما یک خوب زن پیدا بیتن. گفت خب او زنی که تو مد نظر داری، او خانوم که تو مد نظر داری، چی شرایط برایش مد نظر داری، چی خصوصیات را باید داشته باشه؟ گفت این چند شرایط که در ذهنش بودم، اون شرایط را گفت
که اول شرط چیه که باید از لحاظ صورت بسیار خوش صورت باشه، بسیار زیاد اکستراردینری خوبصورتی داشته باشه، آوازش خوب زبردست باشه که از آوازش لطفاً دوست شونم ما قصه کهانیات داشته باشه که تایمر پاس کنه وقتاً فوقتاً بعضی قصه ها رو بگه دیگه، کارهای خانه رو خوب در بهترین انداز انجام بده. او وقت که ما بخوایم چوب شونه باید چوب شونه، او وقت که ما بخوایم که از ما قصه بگه لطیفه یاد داشته باشه. اش دادا نمیده شرایط را لاین کدو کمپانی والا ششته بود که گواهی زیر گوش کنه بیر حال شرایط زیر گوش کنه. گفت در مطابق از این شرایط تو دو چیز باید بگیری، یک نوکر باید بگیری، یک تی وی باید بگیری که نوکر کارهای تو انجام بده و این تی وی منش آدمای خوبصورت ما یا آدمای خوش آواز ما یا خوب آواز داره. خلاصه دو یک تی وی تو ضرورت داره، یک نوکرانی ضرورت داره دیگه. این رنگا نشته که انسان این رنگا پرفکشن منی زندگی. یک صلوات بر محمد و علی محمد. صلی علی محمد و عجل فرج. اجازه با اجازه دیگه این رنگا نشنه که جوان ها یک این رنگا زندگی و این رنگا همسر برای خو سوچ کنه و زود بیگشته که و پرفکت همسر پیدایش نشنه. و بعضیا امیر رنگا چون سوچ داره یک زنی پرفکت یک همسر و زنی بغیر نقص و عیب میخوایا امزو خاطر مینگرنی که داها جای مورا برای رشته اما هیچ رشته که است خوشی نمایه، هیچ رشته خوشی نمایه. و میرنگا بعض اوقات از طرف دخترو میرنگا او رنگا پرفکت زندگی را تصور منه که تا آخر عمر او رنگا رشته برابر نموشنه، او رنگا مورد نمایه که هیچ عیب و نقصی نداشته باشه، هیچ مسئله مسائلی نداشته باشه. دیگه انسان معتدل ذهن خوره، فکر خوره، سوچ خور معتدل بیله تا پس یک مناسب رشته بگشته. مگه مرتگا ازی بابیخ پرسان کرد، بابیش مشهور بود دواریزی که بسیار خوب ازدواجی زندگی داره. یک خوب ازدواجی زندگی روز بابیخ پرسان کرد بابایی که تو چی شد، چی کار هر را انجام دادی، چی قوانین را رعایت کردی که تو زبان زدی عام و خاص شده ازدواجی زندگی تو این قدر ماشاءالله خوب ازدواجی زندگی داری، دیگه کدام اصول ها را تو رعایت کردی؟ بابیش گفت بچه من تو کو وقتی که از گیری خانم تیگو مسئله پیش مشنه، ایگو غلطی د حساب است، ایگو غلطی مشنه، ایگو نقص که است خانم تو منش پیدا منه مورد تنقید قرار ندیشه که های سرزنش کنی، های تمام روزو گبار بلی سرزو بیزنی در صورت ڈنڈا تیار کرده. مگه ما همیشه که ایرنگ مسائل پیش بیامد یک چیز سوچ مکدم، ما ایر سوچ مکدم و بچه تو هم همی کار رکنو. وقت از گیر خانم تی غلطی مشنه مینگرنی، یک غلطی از گیرش شده امیر سوچ کده مختلف مراحل زندگی که اینمی غلطی هایش است که استوری شوی شرمیلاو شده. اگر این غلطی ها نمیداشت خلاص است کده بهتر طرفی بهتر شوی مورفت دیگه. ای کدمزی نقایص خو کدمزی چیزایش است که استوری آدم شرمیلاو شده که تم صدها دانه نقایص داره، تم صدها دانه خامی داره، تم پرفکت نیستی. بسیاری از جای تو توقعات زن را پوره نمیتونی دیگه. امیر سوچ که به هر حال او کدمزی نقایص خو تو هم ده قبول کده، تو هم پرفکت نیستی، لہذا و اگر از اینکه بهتر مو بود هیچ نقصی نمیداشت از بعدم که پس شهزاده باید بگشت چون تو متر شاهکار نیستی دیگه. این حقیقت زندگی است که من زندگی تمامی از مو میرنگ است. اگر مو 20 شکایت از خانواده داره، خانواده 20 شکایت از ما داره دیگه. اهل بیت علیهم السلام عمده اینجا بسیار بهترین و خوبصورت قانون را معرفی کرده که خب این فکت زندگی است، این حقیقت زندگی است. انسان چیکار کنه که در این مسئله گرفتار نشنه و از مسائل که است بیتنه یک خوب زندگی داشته باشه. اهل بیت ما یک اصول را معرفی منه. مگه یک از بسیار لازمی اصول های زندگی تغافل است. انسان باید من زندگی خود تغافل داشته باشه. تغافل یعنی چی؟ یعنی چشم پوشی. تغافل یعنی چی؟ یعنی دیده خور نادیده کدو. وقتی یک چیز را مینگرنی در یک غلطی شده، یک نقصی پیش آمده، یک مسئله پیش آمده، چیکار کو؟ چشم پوشی کو، روی خوره دیگه طرف دیدی. به قول ایرانی هم شطور دیدی بگی نه ندیدم، غلطی دیدی بگی نه ندیدم. اهل بیت علیهم السلام بلی از این نکته بسیار زیاد تاکید داره. امیر المؤمنین علیه السلام چی میفرماید؟ من لا يتغافل عن كثير من الامور تنغضت عیشته. مگه کسی که منه مختلف مسائل زندگی چشم پوشی نکنه، هر چیز را چقله باشه، هر چیز را در شچنگاو باشه، هر چیز را در دقت کسته نگاه کنه، مگه اگر تغافل نداشته باشه، چشم پوشی نداشته باشه، مگه زندگی زی زار مشنه. بعضی شما توخین واقعا زندگیش زار است.
زندگیش جهنمی صغرا دیگه، پورا جهنم است. من زندگی خچ سکونش نداره. باز یک عادت داره که چی بشی از در و دیوار و مور و ملخ و قلوخ و سنگ از هر چیز چی منه ناله منه. ای گلاس کد از من تکد مایگرو شیرمشوشت می میده شد دیس من روگار کد. اینی پنکه که است خوب هوا نمیده. اونو دروازه از منش هوا تیر مشته. اینی قالین سخت است. اینی مسجد انتر است. فلان جگه انتر فلان آدم انتر. این رشته دار مویتر از مور و ملخ که است میناله. این زندگی ازی برای خودی عذاب و جهنم است. چرا؟ چون من زندگی تغافل نداره. امام علی السلام برای ما بهترین فرموله را بیان کرد. امام میگه اگر تو من زندگی از بسیار از مسائل چشم پوشی نکردی زندگی از خودت حرام میشنه. زندگی از خودت جهنم تیار میشنه. پس اگر میخوای من زندگی آرامش داشته باشی، من زندگی سکون داشته باشی، من زندگی کم اطمینان داشته باشی، بسیار از چیزا چیکار کو نادیده بگیر. بسیار از چیزها را باید تو نادیده بگیری. یا مثلا امام سجاد علیه السلام ان صلاح الدنيا بحذافيرها في كلمتين مگه خیر دنیا کسته من دو جمله پوشیده است. تمامی مسائل و تمام مشکلات دنیا را کدامزی کوالیتیز و خصوصیات تو مد نظر بگیر مگه خیر و خوبی دنیا من دو جمله است. اصلاح شان المعاش ملء مکیال مگه زندگی خوب مگه مثل کاسه وری است. زندگی خوب مثل کاسه وری است که ثلثه فتنه و ثلثه التغافل مگه دوی سیز کاسر چی پرمنه دوی سیز کاسر عقل پرمنه و هوشیاری پرمنه. مگه اگر انسان زندگی خوشبخت میخواه امام علیه السلام مگه دو چیز باید داشته باشی. یک چی هوشیاری داشته باشی، زیرکی داشته باشی، مسائل را بغیر حساب و کتاب پیش نبر. من زندگی خو وقتی مختلف کارها را انجام میدی حساب و کتاب کده انجام بدی، چیمکورکی انجام ندی. سوچ کو بشی مختلف عواقب شر سوچ کو مختلف آثار ازور سوچ کو. اگر تو من زندگی خو مختلف فیصله های زندگی خو فقط که جذبات نکدی، سوچ کدی، عقل خود استعمال کدی، حساب کتاب کدی، کیلکولیشن کدی، تو دو حصے زندگیت کی است تو آرامش و سکون منش داری. و سیمنا حصہ چیز است که زندگی را آرامش و سکون میده. امام علیه السلام میگه و ثلثه تغافل. سیمنا حصے زندگی کی او چیز سکون و آرامش میده او تغافل است، چشم پوشی است. باید تو چشم پوشی کنی، باید تو چشم پوشی کنی. بسیار از جوان ها بعض وقت مینگری عقل خود استعمال نمونه در مطابق جذبات ایگو نامحرم را مینگرنا جذباتی مشنا میخوای که چیز ازدواج کنه بغیر از اینکه عقل خود استعمال کنه. خب این آدمی که فرض کو ما صورت ازی خوش ممده، این آدمی که فرض کو آواز ازی خوش ممده، بعضی از آواز متاثر مشنا خیال نه آواز کی خوب است، خیال نه پورا شخصیت چی و پورا وجود چیه خوب است. چون آدم کور مشنا عقل خود استعمال نمونه آواز خوشیم ده، فرض کو پردهش خوشیم ده، ایگو کوالیتی ازی خوشیم ده چیکار مشنا این دیگه عقل خود استعمال نمونه که بیشتر سوچ کنه واقعا که آواز خوب است آیا کردار ازی خوب است یا نه. این آدم که صورت چی خوب است کردار ازی خوب است یا نه است. عقل خود استعمال نمونه از بعد مینگرنه که ده شر ازی آدم ممنه 6 ماه بعد ده جنگ و فساد و مثال هایش کم نیه. من امزی معاشره ازمو باور کن داها دنا و صدها دنا میتونه مثال داشته باشه. چندنیش خما عینی شاهد هستم و پیشی روی خود دیدم که بعض جوان ها ما قصه زندگی خورموگه که یار اینی بدبختی شد کور شده بود ما عقل مر خدا کور کده بود. خدا کور نمونه بیرال انسان خوش از جلبازی میگه عقل خور کورونه. فلان شخص رفتم انتخاب کردم، فلان شخص برش پافشاری کردم و اینال تله جان شده چسبیده ده گردن فیت است. وقتی ما میخوایم گبی جدایی رو بزنیم خانواده میگه تو کم بخت روز اول ما گفتی که پافشاری نکو عقل خور استعمال کو کم بیش در چنده دماغ سوچ. پس امام علیه السلام میگه اگر انسان زندگی خوب میخواد دو چیز باید داشته باشه، یک عقل خور استعمال کنه. بسیاری از جایا واقعا انسان شکار پشیمانی و بدبختی میشه برای چی؟ برای اینکه عقل خور استعمال نکرده. یعنی کار و این قدم را که ما میخوایم بال کنیم این آثاری از چی است، عواقب از چی است. مگه یک بنده خدا یک روز تازه نو گاڑی خریده بود اما گاڑی را ساده کرد، خوب چمکدار کرد، خوب اسپیشل زبردست جلبل مکد گاڑی. اما خانه یک لحظه کارها مصروف شد، یک لحظه بعد اما برم گاڑی رو توخ کنم که بایی گو کس گو کار خو نکرد این گاڑی. اما دید بچهشی پین را گرفته داره ولی گاڑی خنخین مونه داره سکریچ کدر این قدری گاڑی خوش دست چیکار شد بغیر از اینکه عقل خود استعمال کنه. اما ډنډر گرفت بلې دیستی بچه خو چند دفعه زد. وقتی ټنډه شد بچه خو هسپتال برد، ډاکټر باید ناخونای زره کټ کنی، باید ناخونای زره کټ کنی. مگه بنده خدا
بچهش وقتی ده هوشمات از بابیش یک سوال پرسان کرد، گفت بابای دستایم کی خوب مشنه؟ بابیش میگه امروز چیکار کردک؟ همون روز که است بابیش خودکشی کردک. وقتی عقل خور انسان استعمال نکنه چیکار میشه؟ نتیجه کار خور انسان سوچ نکنه، از بعد پشیمانی داره، از بعد گردن انسان فیچ مشنو. لہذا امام علی علیہ السلام و امام سجاد علیہ السلام میگه اگر تو میخوای واقعا خوب در مختلف کارها عقل خور استعمال کو، مشورت کو. این چقدر امی مسائل ازدواج زندگی منش مشکلات وجود داره، یک وجه شی است که مردم عقل خور استعمال نمونه وقتی که رشته رو میخوای انتخاب کنه. عقل چنا کور مشنه، بعضی کوالیتیز و بعضی صفات عقل از نار کور مونه. مثلا بسیار از دخترها شما امروز تو کن شوهرهایش نه دبار است خودون چینج در کویتا پرتاوه، بعضی از چند ماه گرفته شده در چند سال قصهش نمیرسه. خب این چند ماه و چند سال گیپ چیکار مونه؟ زندگی از این دون دنر زار مونه. بنده خدا چرا اول فکر نکدی؟ خب بار والا هم ده بار بودن خب معیار نیه. عقلی از نار چی مونه؟ بار والا کور مونه. چون بار والا رشته هم ده فورا مگه اوکی است، توغ نمونه، ریسرچ نمونه که واقعا بار والا اگر است واقعا اگر ده بار است متدین است، یعنی ای منیگو کاری غلط و غیر اخلاقی و غیر شرعی خو گرفتار نیست. تمام این نکته ها چی کار میشه؟ تمام از این نکته ها از عقل از ناموره و عقل از نا کار نمیده. نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش این میشه که دختر باید زندگی خور باید خون جگر بخوره. پس عقل خی استعمال نکرد چی کار میشه؟ خب این وظیفه مادر پدر است، باید از اول عقل خور استعمال کنه. عقل خور باید استعمال کنه. لہذا عقل استعمال کدو بسیار زیاد بلش تاکید شده و در کنار ازو چی؟ تغافل. باید انسان چشم پوشی کنه، باید انسان یک بلوک چیزار بگه نه یار این نیست، این نیست. امام علی علیہ السلام یک روز رایی از گلی تیر مشته درو مینگرن بعضم خبیثا ششته امام را ناسزا مگه، امام را نازیبا الفاظ استعمال منده برش. امام علیہ السلام در قراری از پیش از نا تیر بشه رفته از جاغیش نمیگره، نمگه مر نمگه یگو دیگه کسره مگه، یگو دیگه کسره مگه. واقعا اگر انسان هر نکته را هر مسئله را در دقت بگیره، اینی امروز مرا قاشایخ این تکده توخ کده، اینی امروز مر سلام نکده، اینی امروز جواب سلام از من داد، اینی امروز اینی کار را کده، زندگی انسان دمزی دنیا تیار چی است؟ جهنم است، تیار جهنم است. و امروز که از ما صحیح ملاو نشد، و امروز که است خوب در گرم جوشی استقبال نکرد، و امروز که است مر انت نکته زدک بله ما، او انتر که است زخم زبان زد من. این زخمای زبان را، این چمها را، این گوشا را، این قاشا را، هر چیز را اگر بله از خود بگیری زندگی از خود زار منه، زندگی از خود زار منه. امروز هم دوم مثلا خانه هم دوم خانواده فرض کمر سلام نکرده، خب مصروف بوده لابد دیگو جای دیگو کار سرش بند بوده سلام لازم نیست تو به ضمیر مضبوط میچر مر سلام نکرده، مگر واجب حتما باید خانواده سلام کنه. تو چرا سلام نمونی؟ اولاد ماری امروز سلام نکرده، اولاد خو که تو بیادب است سلام نمونی، خب لابد تو سلام نکرده دیگه، حتما تو بنی پورا زندگی از نر اینار سلام نکرده که نه یاد گرفته باشه از برو که گومای فرض باید سلام شونه، باید سلام شونه. این هر ریزه نکته را اگر انسان بگیره چیکار میشنه؟ هم زندگی از خود انسان جهنم تیار میشنه و هم زندگی ماده مقابل و از او فرد مقابل هم کسی چیه؟ خراب میشنه. پس امام علیه السلام میگه حتما باید چیکار کنین؟ باید که است تغافل داشته باشین. امام علی علیہ السلام میگه نصف العاقل احتمال و نصفه التغافل. میگه عاقل دو نشانی داره، عاقل دو نشانی داره، یکشی زیرکیش و هوشیاریش است. عاقل هوشیار است، عاقل آدمی هوشیار است، آدمی فهمیده است. و یک دیگه کوالیتی آدمی عاقل چی است؟ یک دیگه کوالیتیش تغافل است. او کسی که واقعا عاقل است، او کسی که واقعا عقلمند است، عقلمند از این معنی نیه که مو در اون سنس که مو استعمال منی. دیدیم ما معمولا عقلمند را مو کسی که شیطانیت داشته باشه، گیمینگ یاد داشته باشه، استادی یاد داشته باشه، دو نفر منش انداختو یاد داشته باشه، مو میگه بسیار هوشیار و عاقل است. نه، عاقل در اون سنس اینجا عاقل سمراد مؤمن، عاقل سمراد مؤمن است. مؤمن دو نشانی داره، اول که هوشیار است، زیرک است، المؤمن کیس. و دویمه کوالیتی مؤمن چی است؟ تغافل است. مؤمن از بسیاری از مسائل چشم پوشی مونه. ایمانی خانواده بسیار اهم کردار ادا مونه. این موضوع منه تربیت اولاد هم و منه اجتماعی زندگی هم بسیار اهم کردار ادا مونه. یک صلوات بر محمد و آل محمد.
دیگه باید تو نسبت به یک بلوک چیزها باید تغافل داشته باشی، نسبت به یک بلوک چیزها باید تغافل داشته باشی. خب یک زن و شوهر جوان ما تمام از این مسائل را که مود از این شوا بیان کردی رعایت کدک، اخلاق یک دیگه خور فهمید، نفسیات یک دیگه خور فهمید، کوالیتیز یک دیگه خور فهمید، تمام چیزها خب انسان گاهی گاهی فراموش میشنه دیگه، گاهی گاهی زیاد چی موره، گاهی گاهی که زیاد چی رفته گردید بعضی از غلطی‌ها درو مشنا که یاری گوار شینیده هم بازم درو عمل نمونه، اونجا انسان باید چیکار کنه؟ اونجا چشم پوشی کنه، اونجا بگه یار اشکال نداره، پروا نداره. امام علیه السلام درو خوب خبره امام که درو امام را مگه، خوب خبره که درو امام را مگه، اما امام چی مگه؟ نه مر نمگه ایگو دیگه علی را مگه، ایگو دیگه علی را مگه. بیرنگ نکنی زندگی خود انسان منی زندگی انسان بدبختی مایه. امام حسن علیه السلام را خب داستان چی مو بارها و بارها شاید شنیده باشی، امام از گلی مدینه درو تیر مشنه یک پیرمرد تا که امام را مینگرنه بدگویی شروع منه، شان امام نازیبا الفاظ استعمال منه. امام نزدیک شمورا مگه معلومه ده ایگو غریبه است، ایگو مسافر است، ده شهر غریب است، سر روی تو پر از خاک است، خاک مبارک اگر گوشنه است بیا خانه از مبره تو حاضر است، اگر مسافر است تا هر وقت که میخوای خانه زندگی کنی بیا زندگی کو، اگر گوشنه است بیا ما تور سیر کن، مگر لباس میخوای بیا ما تور. هیچ امام گبای زورش مد نظر نمیگیره که چی گفته بود امام را، چی ناسزاها گفته بود امام را، چی الفاظای بد نسبت به امام. امام چیکار کرد؟ چشم پوشی کرد، تمام از نار گفت مد نظر نگرفت، نگلکت کرد. بیا گفت اگر سفر دکار خلاص از مسافرند می خانه از ما برست حاضر گوش نسته بوری تور نان کلاو کنم، لباس ضرورت داری بیا تور لباس بدیم. این قدر امام گفت که بله پای امام افتاد. مولا جان گفت بو بخشی تو شما واقعا صحیح پیشواهای و نماینده های پروردگار و خلیفه پروردگار عالم است. خدا خود خبر در رسالت خورا در کجا قرار بده است، خاطر چی این قدر پروپاگاندا شده بود خلاف امامی قدر پر کده بود. اما وقتی امام تغافل منه، یک کوالیتی امام که تغافل است و چشم پوشی است، این آدم را هدایت منه، این آدم را هدایت. در زمان امام صادق علیه السلام یک از رشتہ دارای خلیفه دوم که امام ضد داشت، که امام ضد داشت، های امام را هر جای توهین میکرد، هزار جای امام تیر میشد، امام را یک نکته میزد، بلیش یک گبی نامناسب میگفت، همیشه زخم زبان میزد امام را. امام روز از یکو کس پرسان نمیگه کجا زندگی من میده، کجا ما گیر میتونم. امام میگه شخص میگه بوری ای امامی دا بروی مدینه دیگو جای کار من میتر از خود خو مزرعه داره، کیت داره. امام مایا وقتی که مایا من کیت از وارد مشنه یمونجم نکته های خوشونم بور میگه بور کیت مر خراب کردی، بور که ما چایم ندارم. امام بازم دغمش نمشنه مایا میگه بای اینقدر زحمت میکشی تو اینجی امی محصول است تو چقدر قیمت داره؟ یا اول میگه ما خبر ندارم. امام میگه بازم د اندازه چقدر قیمت داره؟ این میگه 200 درهم که است امی میوهی که از محصول و از کیت از ما برشنه 200 درهم. امام یک خلطه 300 درهمی بر کده میده، مگه اینی است تو این محصول تمار چقدرش استفاده کردی استفاده کو. وگر امام علیه السلام تمامی دواها را و ناسزاها را و نامناسب جمله ها را گرد ذهن خو میگیره و مد نظر است کی مرین تا گفته ای مرین تغافل نشان نمیده، دی آدم هدایت هم نمیشه. فورا مپر پای امام میگه مولا جان بو بخش از گرز ما غلطی شده، بو بخشی از گرز ما غلطی شده. مومی رنگا منی مختلف شعبه های زندگی منی شعبه ازدواجی است. یک روز خانواده نان میرن، نان منیش نیمک کم، چشم پوشی کو قیامت با پا نکو چر نان منیش نیمک کم است. چرا امروز خلاصه نان کم لیٹ شده، چشم پوشی کو پروا نداره، اشکال نداره. تو چشم پوشی کدی زندگی منیش چی مای شیری، اما اگر تو چشم پوشی نکدی امروز ایر گرفتی صبح یک مسئله دیگر منیش دقت منی و امیرنگا آهسته آهسته چیکار بشه. امیرنگا منی تربیت اولاد، یک اولاد یک کاری فرض کن نامناسب کده، صحیح کار نکده، از جیب بابیخ پیسه بال کده، فرض کن د اسکول گو کوتاهی گو غلطی گو شوخی کده، اسکول والا فون منه فورا هم د پیش اولادش به عزت نکنی. تو خاک د سر می رنگ است، تو نامراد می رنگ است، همیشه کسته می کارار منی یا از جیب بابیخ پیسه بال کده فورا بیا پیش دیگه تا هم به عزت که تو دوز است، تو بدبخت است، تو فلانی است. او چیکار منه؟ چشم پوشی کو، چشم پوشی کو تغافل. میخوای کاری زشت زور شیر سمجاو کنی ایندایرکتلی شیر سمجاو تو مال حرام را آثار ش بگی. مال حرام خانه انسان را خراب منه، مال حرام انسان را از بین مبره. یک کاری غلط کده آثار از کار را ایندایرکتلی امیرنگ کچی دیسکشن شونه. شهید بهشتی رحمت الله علیه دخترویشی
و خانوادهش در کجا کلان شده؟ در جرمنی. سالهای متعدد را در جرمنی که است اولاتا کلان شده، اما یک نمبر دیندار، یک نمبر محجبه، یک نمبر آدمهای خوب و آدمهای بهترین. اش اینترویو گرفت گفت آیا بابیشم در جرمنی برایشم زیاد سختی میکرد، شما برو رفتن نمیش تام روز جندماری میکرد. گفت اتفاقا بابیز مود از ما هیچ کار نداشته، بابیز مود از ما هیچ کار نداشت، تام روز جنده بگیره در سر مو بزنه که تو ایجاب کو، تو برو نرو، تو که دوستا. گفت هیچ کار نداشت. یک کاری که بابیز مو کد از ما انجام میداد اوی بود که هر مسئله رو از ما دیسکس میکرد. گفت بیا دوستانه وریم، گفت بیا میر گفتگو کنی که یعنی گلاسیا واسه تم درباره از نظر خوب امام درباره از نظر خوب، تم درباره حجاب نظر خوب امام درباره حجاب دلایل خوب میدم، تم درباره دوستی نظر خوب امام درباره دوستی نظر خوب و دلایل خوب میدم. مگه میرنگا در گفتگو چیکار میکرد؟ مور کنوینس میکرد. خب این انسان هست واقعا جانور نیه که در گب نفهمه، جانور نیه که در دلیل نفهمه، انسان مفهمه. انسان فطرت خدایی داره، فطرت الله التي فطر الناس عليها. انسان ها را خدا بله فطرت خدایی درست کرده. اگر تو که صحیح انداز شرک بزنی، که معقول انداز که چیگا بزنی، که دلیل شرک بزنی، انسان قانع مشنه، انسان گبر گوش منه، انسان حیوان نیست. اما اگر ده هر چیز تو بلیشی پوینت زدی، ده هر چیز بلیش تنقید کردی، ده هر چیز بلیش اعتراض کردی، چیکارونی؟ زندگی از خود خوره زار، زندگی از خود خور زار. پس ممکنه از گیری خانم بعضی میستیک هاشونه، از گیری مرد ممکنه بعض میستیک هاشونه. خانم ها چیکار کنه؟ تغافل نکردی، زندگی انسان جهنم تیار میشه. زندگی انسان منیشی شکاکیت مای. تغافل نکردی انسان منی زندگیش اعتماد از بین موره، اعتماد از بین موره. اگر انسان چشم پوشی نکنه از بسیاری از مسائل، بسیاری از نکته های ریزه، اعتماد که از بین رفت چیکار میشه؟ زندگی زار میشه. دیگر روی خوشیر انسان نمیگه. یک روز میگه در پست آفیس یکو کس تلفن کرد، ای برالو منیجر زوی خاطی فون را بال منه هلو پست آفیس، فون کردنی والا هیچ گپ نمیزنه. دویم دفعه پرسان هلو پست آفیس چی کار داره؟ بازو گپ نمیزنه. سیم دفعه بعضی خاطی میگه هلو پست آفیس چی کار داره؟ میخوای فون را بند کردن، صبر میگه مای نمبر میگه از جیب شویخ پیدا کرده بودم. گفتم می خدا نمبری کدام زن است؟ میگه تست کردم که خلاصه پیدا کردم که نمبری از کی است. اعتماد که از بین رفت چی کار میشنه؟ ده انزین نهج میرسه که هر کاری از از نگاه شک توغمنه، هر کاری از از نگاه شکاکیت توغمنه. و این آدم زندگی هم مرد تباه میشنه و هم زندگی زن تباه میشنه. یک از اون چیز هایی که است که من زندگی و اعتماد است. اعتماد که از بین رفت، همزو خاطر گفتم پریشاو گفتم خدمت شما که زن و شوهر باید نسبت در زندگی ماضی خو کسار دیسکس نکنه، چون یک از نقصاناتی که داره اعتماد را از بین مبره. حال ممکنه ای آدم من موجوده زندگی هیچ کاری اشتباه نکنه، هیچ کاری غلط نکنه، اما چون اعتماد از بین رفته هر چیز در نگاه چی توغ میشنه؟ هر چیز در نگاه شک توغ میشنه، هر چیز در نگاه شکاکیت توغ میشنه. و وقتی یک دفعه اعتماد از بین رفت و شک من ازدواجی زندگی واری شد، این باور کن بسیار از بچکشه ها خصوصا ما یک از مو این مسئله دیسکس میکنه که هر زن ما شکی مزاج است. خب دانه دونش اگر از ابتدا شکی مزاج بشه، دانه دونش اگر از ابتدا شکی مزاج، اکثریت از ابتدا شکی مزاج نیست. بعضی کارها باعث شده که آدم من زندگی خو در شک مبتلا شده و در شکاکیت مبتلا شده. هر کاری شوهر خورا یا بعضی شوهرها هر کاری زن خو در نگاه چی توغمنه؟ شکاکیت توغمنه. اگر تغافل نکردی چرا دیرم ده؟ خب هزار مسئله شده میتونه، دیرم ده اشکال نداره، صدها قسم مشکل برش پیش آمده میتونه میره، ولی فون که دستی گم صدها نفر شده میتونه. لازم نیست حتما پیش روی خانواده بعض وقت باز مثلا نال کدوس خودون و بعض وقت آدما میخواه مسائل دیسکلوز نشنه، انسان پیش دیگه کچی گپ زدن نمیتونه. بعض وقت کاری آفیس میرنگ است، بعض وقت نوعیتی نوکری یک آدم میرنگ است که باید منیزو سیکریسی کسته حفظ شونه. این تمام صدها قسم از این رنگ مثال ها من زندگی یک آدم شده میتونه. من زندگی آن دانه دونش البته دو نمبری هم است دیگه منیشی، لیکن اگر هر چیز را انسان همزون نگاه توخ کنه چیکار میشه؟ چشم پوشی نکنه، زندگی انسان زار میشه، زندگی انسان زار میشه. هر گوی مردم را انسان باید چیکار کنه؟ باید از خود میگره زندگی انسان آخر خود انسان هلاک میشه، خود انسان هلاک میشه. زن و شوهر خوش دغم گبی دیگه ایش نشنه. کارش البته اگر صحیح باشه، اگر کارش غلط باشه
خب باید این عقل خود استعمال کنه. یک آدم اگر صحیح راهنمایی مونه یا صحیح راه نشان میده باید عمل کنه. اما اگر کارش صحیح است، کارش نقص نداره از لحاظ شرعی، از لحاظ عقلی، از لحاظ اخلاقی، در قصه دیگه نشو که دیگه چی مگه درباره است. دیگه ممکنه شوهر رو بگه یاری زن مرید تیار شده، زن پرست تیار، چون بعضی هم میگه بعض شوهرها که خیال زن خوربیلا قوانین اسلام را رعایت کنه مردم لیبل چی میزنه این کم وقت میگه زن مرید تیار شده. میگه از روز اول انت ذلیل آدم بود. ازی جمله های در قصه شش نشنه، کارشون به رضای خدا باشه، کارشون در مطابق عقل باشه. در قصه ازی گباه شدین آخر چی کار میشین؟ آخر منی چا تامو پرین. یک زن و شوهر میگه یک روز شوق کرد که باری از بازار یک گوڑه بخری. آمدن گوڑه خریدن. شوهر دیگه زن خیال چی میله، زن گفت تو بله گوڑه سوار شو. این زن بله گوڑه سوار شد رهی شد. یک پیرمرد دیده گفت تو زن مرید تو دیو بیزنس زن بله گوڑه شد دی خود تو پیدل رهی. ایناش این زن چی گفت خب پروانه برم یا تو بیا مال بیشی. شوهر بال چی زن تاشید. یک کم پیش رفتن یک آجای. ای گفت تو مرد نامرد دیو بیزنس زن خود برو پیدل مبری خوچی بله گوڑه ششته. ای چیکار کردی زن خود گفت خوب اردوی من بیشنی پروانه در اردوی ششت. چند نفرای دیگه ششته تایش مرده بیزنس گفت دو نفر ظالم آدمی گوڑه کی قدر طاقت در وزن دو نفر بال کنه اردویش نتاشت کم دیگه پیش رفت باز گفت گوڑه دارن به وقوفا پیدل میگشته بله گوڑه سوار نشد. یا آخر دیدی نا مجبور شد اردوی گفت بیا خو گوڑه رو پشت کنی اردویش گوڑه رو پشت کرد نزدیک نهر رسید. گوڑه وقتی آوردید پیشکاری شروع کرد ارسیشی منی اوتا پرید و خود غرق کرد و ډوب شد. دغمی گبی مردم شدی تغافل نداشتی چشم پوشی نکردی خود انسان نقصان میگیره. چون این زبان ها میچله، این زبان ها رو دم گرفته نمیتونه. انسان باید چیکار کنه؟ انسان باید نگاه از خود بگیره، انسان باید گوشه از خود بگیره، انسان باید احساساتی از خود بگیره، انسان باید چشم پوشی کنه. فرض کن مینگر یک درو یک گاو مگه تور مگه زن ذلیل بگی بای مر نمگه خودی که قلوخ را مگه سنگ را مگه باید این کار را کنین. این بسیار از لحاظ اجتماعی می مسئله بسیار مهم است. شما تو که امروز بسیاری از آدم ها که در ماضی اکتیو بوده من معاشره امروز گوشه‌گیری اختیار کرده. چرا؟ از خاطری گاوی مردمی. هر گاوی مردم را چیکار کرده؟ بلیغ گرفته، چشم پوشی نکرده، تغافل نکرده. تغافل که نکردی، چشم پوشی که نکردی، آمدی بلیغ خو گرفتی، تو مجبور میشنی یک نه یک روز باید چیکار شنی؟ هندز اپ شنی و بوری طرفی کار خو بوری گوشه‌نشینی اختیار کنی، بوری گوشه‌نشینی اختیار. اما اگر انسان تغافل مر نمگه گو دیگه کس نمگه باید انسانی کار رکن. وقتی مولا و آقایز مو دروی کار نمونه که آدم در روز دو میزنه باز نمگه مر نمگه گو دیگه کس را درو مگه گو دیگه کس را مگه دیگه. ای زندگی انسان چی کار منه؟ زندگی انسان را راحت منه. زندگی البته در بعض مسائل اجتماعی اونجا بس باید انسان تغافل نکنه. یک دوز آرشاو خانه گو از دوز دینه بس اونجی ای تغافل کار نمای دیگه. اونجا باید تو چی کار کنی؟ اونجا دنده گرفته خوب دنده کوی کنی شیر. یک آدم کارش چی است؟ یک آدم کارش دوز دوست است. 100 دفعه شیر تذکر داده، 100 دفعه شیر گفته بازم دو میزنه. یک آدم کارش توهین اهل بیت است. اونجا تغافل نکن چی کار کو؟ چوٹ کوی کوشیره. اونجا گا تغافل کار نمیده. من مسائل اجتماعی او چای که خصوصا یک آدم پروفشنال باشه، یک آدم پروفشنال قماری باشه. بگه او یا جگا گفته تغافل هر قمار باز گدید انسان بگه خب تغافل نه اینش تغافل اینش باید یک دنه باشه دنده کوی کنه قمار بازار قمار بازیشی بند کنه دیگه. این باید انسان تشخیص بده. به هر حال باید بفهمه که مسائل اجتماعی کد مسائل فردی فرق نه. یک دفعه گیره که آدم غلطی میشنه اونج انسان تغافل نشان میده. لہذا یک از اصولهای بسیار مهمی ازدواج زندگی تغافل است. تغافل نان در تایم گرم نیه، نان نمک شکمه، کالای تو امروز استری نیه فرض کو در تایم. ایگو اول ده خانواده از زیاد چی رفته تور اول ده میرنگه. یا مثلا شوهر زن شوهر رو که فلان چیز بر شوهر از زیاد چی رفته زن خونجگیری رو بپا نکنه، خونجگیری رو بپا نکنه. دغمی گاب از منی است خب از زیاد چی رفته نادیده بگیره خود خوره نادیده. امام خمینی رحمت الله علیه میگه یک روز خانم شی دیگ میره اول لقمه امام خمینی بالمونه مخره تا که لقمه من دانچ میله خب فهمیده مشنا وقتی نمک نداشته باشه فهمیده مشنا که نمک نداره. امام خمینی رحمت الله علیه چشم پوشی منه خانم امکان داره گلاس آب بیاری برای ما خانمش بالش دمورا آو میره برای تازه وقتی که خانمی امام خمینی آو میره امام خمینی نمک دانی میگیره فورا من قابی خانم خو فورا میگیره نمک میندازنه.
منی قاوی خانوم خو فورا نمک میدست که او احساس نکنه بهرحال نمک از زیاد رفته، خیر ما به نمک مخورم، اما او احساس نکنه. چرا؟ که پورا دیووشن در من زندگی کار کرده رही، که پورا مهنت و قدرت و خلوص در من زندگی کار کرده رही. الله یک روز 10 روز 50 روز من 60-70 سال زندگی گر نمک از زیاد چیم برایم قیامتی نمایا. همزو خاطر مینگرنی زندگی تاخیر شیرین است. همزو خاطر بزرگان مینگرنی زندگیش تاخیر. علامه طباطبایی رحمت الله علیه وقتی خانومش از دنیا مور و فوت منه بسیار د ناراحت کننده انداز گریه منه، اشکایش روگ نمشنه، بسیار ناراحت است. گوش پرسان و نمای پیش اجقام کی قدر کلان مجتهدی، قدر کلان عارفی، قدر کلان مفسر بدگاه که تو ای قدر بری خانوم کی قدر بیتابی و گریه منی. اونایی که واقعا زندگی مطابق معیارها و اصولها تیر کرده باشه چی مگه خوشحالی نمونه که خوبه گرفت یک دن دیگر آدم بوره گارسی دیگه کنه. علامه طباطبایی مگه ما امروز هر چی هستم از وجه زن بودم، قربانی های زن، مهنت های زن، خواری های زن، شانه به شانه بودنی از ما که از ما شانه به شانه ساعت میداد. ما تفسیر لکای مقدمی کارهای خانه را سنبال میکرد. ما تفسیر لکای مقدم از نان و آو خبر نداشت می نان بریم نان مهیا میکرد، آو مهیا میکرد، چای، هر چیزی که ما امروز هستم از وجه چی است؟ از وجه زی خانوم است. و واقعا اکثری خانوم ها می رنگ است، اکثر خانوم ها می رنگ است. بسیاری از مسائل که ما امروز منی زندگی هر خرابونه از اون مسائل است که واقعا اگر تغافل چونه چشم پوشیش نه قیامت نمایه، آسمان د زمین نمایه. او تا مسائل نیه. بیا رزو مسائل باشه که بس زندگی دیگه باید د اختتام خبر سه باید ختم شونه مشترک. اکثر مسائل همزو مسائل که اگر چشم پوشی شونه، اگر چشم پوشی. چند مدت پیش یک امیرنگ کلیش خانوادگی بود. البته این ما از بابت نمیگم، به هر حال که ما مسائل از نه دیسکلوز کنم. اول خو نام از نه نمیگم، زیرنگ داهاد نه مسائل است. برای زی میگم که نه واقعا برای زمو عبرت باشه. مو حد قلمی غلطیار نکنی، مو حد قلمی غلطیار نکنی. از خاطر بسیار ریزه معمولی چیزا، مثلا این خانواده میگفت مو د دکان رفتی که از اون خانواده اونا مر قش پیشنه نداد. البلینزی این قصه باید اختتام خو برسه. از این ولی 3-4 دانه میتونه مو خانهش رفتی مور زیاد تحویل نگرفت، مو اونو جای رفتی مور زیاد تحویل نگرفت، مور خوب صحیح دعوت نداد. بلینزی باید قصه چی برسه؟ د اختتام خو برسه. بلینزی ریزه گپ. خب یه زود مسائل است که اگر چشم پوشیشونه هیچ قصهش نیست. خب این از نکته هایی که باید جوانها، خانواده ها، زن شوهرها، مادر پدرها نسبت به اولاد باید رعایت کنه و تغافل داشته باشه. و امیرنگا افسرها نسبت به زیردستای خو، اونایی که زیر دست شکار کنه. بعض وقت بعض دفتر آدم مورا، اونایی که زیر دستای افسر هستن متاسفانه بسیار ناجایز و غلط رویه. این واقعا اگر امام علیه السلام باشه مو افسر دندکوی منه تو که زیر دست خمیرنگا وای دیگه انداز کاب نزنی و غلام زر خرید نیست. حال درسته تنخواه میده سرکار شده، تنخواه بریز نمیده که تو د توهین آمیز انداز که دوز گپ بزنی، تو تحقیر کنی اور تو نیچه دکاو کنی. او تنخواه میگیره که کار کنه. کار باید د اخلاق باشه، گفتگو باید د اخلاق باشه. خو انسان است او یو جانور خو نیه که شکریه و د تحقیر و غیره نفهمه. ما چند نامی تر چند جایا رفتم دیدم واقعا تا امروز یک افسر نشیدم چوڑاسی که برایش پهله چای میرا امور تشکر گفته باشه. بایی کارشی مگه پیسه میگیره، تم کارت یا پیسه میگیری پس پشت میز شیشته وقتی یک کاغذ را دستخط منی روی بری والا اگر تشکر نگه تو بسیار ناراحت و بد میلگه. تو را تم پیسه میگیری برای دستخط کدو چرا تو بد میلگه؟ خو می انسان اورم بد میلگه. لہذا انسان باید چیکار کنه؟ این تخافل داشته باشه. به هر حال و کدی زیر دستای انسان همیشه د محترمانه و کد احترام که است باید کد از اونا پیش باید. هم زندگی زور گل و گلزار و هم زندگی خودی انسان را گل و گلزار. یک از دیگه نکته هایی که می آخر نکته باشه و زحمت های شما تمام کنم صبر است که واقعا جو صبر چاره نیست. گفتم ما اول نکته می بود که زندگی که منش هیچ مسئله نباشه، هیچ مشکل نباشه، هیچ از او کارهایی نباشه که خلاف میل انسان باشه وجود نداره. این زندگی د بهشت است. تو چی بخوای چی نخوای منی زندگی، چی فقیر باشی چی پیسه دار باشی. بسیاری از مسائل منی زندگی است که انسان خواهشی منه پورا نمیتونه، خواهشی منه انسان پورا نمیتونه. پروردگار عالم ما تو راه نشان میده.
بند ازما د مختلف شعبه های زندگی د مشکلات گرفتار شدی مسئله مسائل ما واستعینوا بالصبر والصلاه صبر داشته باشو از صبر مدد بخوای تو بسیار دقت شده واستعینوا بالصبر مدد بخوای طلب مدد کنو از کی از صبر مدد بخوای و تو اگر صبر داشته باشی ما این صبر چیکارونه مدد مونه که این مشکل تو کراس کنی این مشکل د بهترین انداز کچی مقابله کنی باید تو صبر داشته باشی فرض خانواده مثال که تو بد اخلاق است خو بد اخلاق نباشه خوش صورت باشه هر کاری خانر کنه هر کار راز دل تو کنه تو بگی بالچو نه او بگی تاش نه مردم هم تمام د منی معاشره تمام از دل از ما کار کنه خو اینج صبر معنا ما د کجا صبر کنم دیگه بلی صبر کی قدر تاکید شده بلی از وجه تاکید شده که منی زندگی ناملایمات است منی زندگی بسیار تر مسائل پیش میاد که تو مطابق دل تو نه تو باید اونو جای صبر کنی تمام چیز برابر باشه تمام حساب کتاب برابر باشه هر کس د مطابق دل از ما عمل کنه خو صبر مان نکدم دیگه کجا باید صبر کنم صبر د او جای مشته که مخالفت نفس باشه مخالفت دل باشه اونج انسان صبر منه ما میخوایم صحتمند باشم د عذاب استم ناجور استم اونج ما باید صبر کنم اونج باید ما شاکر پروردگار عالم باشم اونج ما باید طرف حرام کارها نرم فقر است تنگ دستی است مشکلات است اینج ما باید صبر کنم طرف رشوت نرم اینج ما باید صبر کنم طرف سود نرم اینج ما باید صبر کنم طرف دزدی و طرف حرام خوری نرم مال حلالم فراهم باشه خوب خانواده خوب فامیلی خوب مردم خوب معاشره هر چی خوب باشه خو دا کجا صبر کنه صبر اونج معنا نداره دیگه انسان باید چیکار کنه باید منی زندگی انسان صبر کنه اگر انسان صبر کده چیکار میشه واقعا بهترین ها منی زندگی انسان نصیب انسان میشه خصوصا اون کد خانواده سید هاشم عداد نام شنیدین دیگه سید هاشم عداد یک از عرفات هیر شده آینگر بودم معارف بالله بودم یک از مشکلات و یک از امتحانات که من زندگی خود داشت خسر مادرش کلو بد اخلاق بود خسر مادرشی از خوب خسر مادرای بد اخلاق کده بد اخلاق تر بود ای که دامت دخانه کی میمات کد گبای خو بلیزی باریشی توهین ها را مکده بسیار سخت گبام گفت بسیار ناراحت کننده بسیار توهین ها شد اما این هر دفعه چیکار میکرد صبر قرد مکده یک روز بعد از مدت ها بعد از چند سال ما یا باز مینگن خسر مادرش باز چیکار نه امیرنگ بارش توهین ها او روز صبرش لبریز مشنه بسیار ناراحت مشنه اما یگو گب نمگه که از دایره شریعت بور شونه باز قرد من از خانه بور مشنه از خانه کی بور مشنه امی که از خانه بور مشنه مگه احساس منم که خود ما کد از خود خورایی هستم هم خود ما اینج هستم هم خود ما پالوی خواستم ای مقام را منی عرفان چی مگه تجرد مگه مقام تجرد انسان در مقام تجرد میرسه یک از مقامات عرفانی است خب صبر کدو اینی ثمره و آثار داره فرض کو تو بسیار چشم پوشی من بسیار تغافل من اما بعضی از کوالیتیز و بعضی از خصوصیات خانواده است چی زن چی شوهر تو را ناراحت منه خب تو صبر کنجی پر قرد کو کم خدا رضایت خدا این چیز هم خو یک حقایق است دیگه نموشنه که هر چیزی که در خلاف میل از ما بس ما بگم فورا بگم طلاق فورا بگم ختم خب اولاد چی کار منی بعضی چیزها ممکنه اولاد تو داشته باشه بعضی نقایص اولاد عاق منی فورا ختم منی شد نموشنه باید انسان صبر کنه و مو متاسفانه مینگن از لحاظ صبر بسیار کم صبر است کم حوصله است انت کار نمونی بلی صبر که امو پیمانه صبر خو کلان کنی ظرف صبر خو کلان کنی مینگن در ریزه گوا پډه در ریزه گوا جنگ ها ریزه بسیار معمولی خب این قدر پیمانه صبر از مول ریزه است که دیگه معمولی گپ پر مشنه لہذا انسان باید صبر را منی زندگی خو خصوصا منی ازدواجی زندگی باید صبر را پرورش بده دیدی تغافل نمشنه از تغافل چیکار کو صبر کو مگر که واقعا از اون موارد باشه که انسان مجبور شنه فرض کو شوهر از چتی خدا بور مشنه شوهر منی داها و صدها قسم کاری خلاف و کاری غیر شرعی اونجی ٹھیک اونجی نمشنه گذار اونجی صبر نمشنه یادم کد 20 نامحرم دیگر رابطه داشته باشه ای آدم که 20 مرد دیگر رابطه داشته باشه ای آدم که است اهل چیزهای غلط خوردو باشه کدا زی آدم نموشن اونجا ٹھیک انسان زندگی ختم
اما فرض کی آدم چیه بد اخلاق است، خب اشکال نداره. اگر فرض کو بد اخلاق است دا خوبی دیگه داره، مینگر نیو خوبیاش حاویه، دیندار است، متدین است، حق زن را خیال چی میله، حق اولادر خیال چی میله، د مختلف مسائل که است د غمی خانواده است، اما تندخوی است کمی اشکال نداره. صبر کو د از مورید، از مورید صبر کو. امیرنگا نسبت د زن مینگرنی خرابیای بسیار بنیادی و اساسی نداره، الا چوٹا موٹا نقایص است و من هر زن پیدا مشنه، من هر زن پیدا مشنه ضرور. خب صبر کو بلیزو چوٹا موٹا مسائل چر، مگر که واقعا اساسی مشکل داشته باشه اون جدا مجبور شنه که زندگی را ختم کنه، و الا د چوٹا موٹا مسائل باید انسان صبر داشته باشه. بغیر صبر خب چی گارانتی است دیگه زنی که تو میخوای بایری اوی رنگ نباشه، او پرفکت باشه، هیچ گارانتی نیه و 100% پرفکت شده نمیتونه. خب یک آدم ما میخوایم زن نکنه، من معاشره چیکار منی، من اجتماع چیکار منی که 100 نفر سر و کار بس مورد غاری کو زندگی منی تر نموشنه. باید انسان لازم است که باید چیکار کنه، صبر خور واقعا بریشی کار کنه، صبر خور بریشی کار کنه. این صبر را هر چقدر کار کرد بریش انسان زندگی خود انسان پرسکون میشنه، زندگی خود انسان چیکار میشنه سکون منش پیدا میشه. هر چقدر انسان کم صبر بود، هر چقدر انسان من زندگیش تغافل نبود، زندگی از خود خورا تلخ منه. دمزی امید ان شاء الله که بیتنی تمامی از مو ای اصول ها رو من زندگی ازدواجی خو، من تربیت اولاد، من زندگی اجتماعی خو بیتنی بلی از چیزها عمل کنی. د برکت یک صلوات بر محمد و آل محمد. بوری طرفی توسل اهل بیت علیهم السلام بوریم شامی خیم کدی سید سجاد امام مظلوم از مو توسل کنی. امام کی چی مصیبت ها را ندید، امام کی چی مصائب را برداشت نکد. الله اکبر. 35 سال امام ده حالت گریه تیر کدک. شما تصور کن چقدر سخت تیر شده باشه برای از امام که هیچ 35 سال مسلسل ده حالت گریه. با مجرد یک چیزی معمولی رو که مینگرنید امام گریه مکدک، مینگرنید یک قصاب گوسفند را زیب هونه امام نزدیک از قصاب موراف پرسان مکد ای قصاب آیا جانور را آو داده که زیب منی در مولا جان مگفت مسلمان استه جانور را باید سیراب کن. امام سر خوال دیوال میشت مگفت مسلمان های بود در کربلا که پدری از مرا لبتشنه شهید کرد. مینگرنی دیگو ریزه پرنده زیب مشنه امام میماد تذکر میداد مگفت ای قصاب تو باید ای بریز ریزه پرنده باید چاقوی ریزه استعمال کنی، چون یک از احکامات اسلامی است که اگر جانور ریزه باشه باید چاقو هم ریزه باشه. تو چاقوی گور بله یک مرغ استعمال نمیتونی، یک از احکامات اسلام است. امام وقتی مینگرنید یاد مکد شهادت علی اصغر را که از اصغر 6 ماه بود اما که تیر 3 شعبه علی اکبر را شهادت رسند. الله اکبر. چی مصیبت ها و سختیار نمینگرنه. روی بروی امام سجاد علیه السلام مینگرنه که سر پدر ولی نیزه بلند است. الله اکبر. بار بار امام سجاد مینگرنه که چطور سر پدر و وجود پدر بعد شهادت هم آرامش نداره، بعد شهادت هم سکون نداره. وقتی من بازار شام وارد مشنا سر امام سجاد علیه السلام روی بروی خو مینگرنا که سر امام حسین بله نیزه بلند است، ای دانه دانه سیرا و توغ منا. اما امی کی نظر امام حسین بله بی بی زینب سلام الله علیها مفتا امام چمای قربان منا و اشک از چمای امام حسین جاری مشنا. ای تمام مناظر را امام سجاد علیه السلام روی بروی خو مینگرنا. اما تمام ازی شهادت ها، تمام ازی مشکلات یک طرف. یک روز یک شخص مای مولا جان چقدر گریه منین، مولا جان چقدر گریه منین. بس است 35 سال شما گریه کردین، 35 سال اشک بهاو کردین. یک دفعه مگه امام سجاد روی خود طرف یزی کده بنده خدا را گفته بنده خدا یعقوب یک یوسف را از دست داده، پورا زندگی گریه کرد در حالی که خبر بود یوسف زنده است. یوسف پیش رویش بدن چی پامال نشده اما پورا زندگی گریه کرد که بینایی یعقوب رفته. اما ما در یک روز اجده یوسف دیدم که سرش بله نیزه بلند ما چطور میتونم خاموش بشنو. الله اکبر. ما چطور میتونم خاموش بشنو. اما امام سجاد علیه السلام تمامی مشکلات یک طرف،
تمامی مصیبت ها یک طرف. مگه یک روز امام سجاد یک زن خورمین گرنه که نلغا امام باقر علیه السلام در بغل خانوم شیسته، اما خانوم شگو چادری پوشیده که اگر خود پوٹ کنه حضرت امام باقر در گرمی مولا، اگر امام باقر را پوٹ کنه خود چی بدن چی صحیح حجاب نمشنه. امام سجاد یک جمله مگه ای کاش ما پیدا نمشدو که این منظر را نمینگردیدو. مولا جانی منظر را برداشت ندانستین. عالم و مفاهمی وقت از امام سجاد پرسان مشنا ای سید سجاد من کربلا و کوفه و شاه از تمام سخت منظر دا کجا بود؟ امام سجاد علیه السلام مگه الشام الشام الشام. ای شخصی که تو سوال کرده مور شهادت دا ورسه ملاو شده، اما شام از این وجه سخت بود که اما های از ما به حجاب من مجمع نامحرمه و شراب من مجمع نامحرمه و شرابی ها ارده مشنه چی تیر شده باشه بلی قلب امام سجاد علیه السلام. الله اکبر. وقت امام سجاد علیه السلام پیش به مجمع شرابی ها سجاوست. من دربار شرابی ها ششته یک لین یک شراب خور ششته کنار یزید دختر امام علی علیه السلام رمین گرنه مگه ما میخوایم اینی دختر را لکنیزی بگیرم. چی تیر شده باشه بلی قلب امام سجاد علیه السلام، چی تیر شده باشه بلی قلب زینب کبرا. الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما، کفر و کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما، با آمادگی از مد ظهور امام زمان علیه السلام تعجیل بفرما، اتفاق و اتحاد را من مؤمنین روز افزون بگردان. مؤمنین و مؤمنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمت گزارای دین هرچی مشکلات و گرفتاریات در برطرف بفرما، هرچی حاجات در برآورده خیر بفرما، هرچی مریضی در مخصوصا مریض و مریض های مورد نظر شفای عاجل و کامل عطا بفرما. خدای قلیل عبادت ها و توسلات را تمامی از مو به احسن وجه قبول بفرما. جوان های از مو شر شیطان محافظت بفرما. جوان های مورد در امتحانات دنیا و آخرت کامیابی نصیب بفرما. خصوصا دوست از مو کی برای امتحانی کی شرکت کردن برای کامیابی از و تمامی جوان ها که در مختلف امتحانات شرکت کرده خدای به حق اهل بیت علیهم السلام جلد از جلد کامیابی نصیب بفرما. خدایا ای قلیل عبادت ها و توسلات را ثواب حج در مرحومین از مو برسان. مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما. کسانی که بیگناه اسیر است جلد از جلد رهایی نصیب بفرما. داخل برای تمام مرحومین جمع حاضر، مرحومین مؤمنین مؤمنات، علماء شهدا و رفا، رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.